نه شاکرتم. ایشون عارف میرواقی هستن. بله، نوازنده بیس و آرتیست خیلی خفن. قربونت. آره حالا دیگه حرفش شد و اینا دیگه. چند سالته و از کی ساز میزنی؟ من بچه 65 ام. 65. آره. خب. و از بچگی علاقه من بودم. چی زدی؟ پیانو، مثل خیلی ها با پیانو مثلا اول شروع کردیم و اینا. ولی بعد بیس بچه ها مثلا ما 12-13 سالمون بود، بچه ها تو محل گیتار داشتن و گروه پانک مثلا سکیت پانک و سکا و اینا میخواستن شروع کنن به اسم هپی گو لاکی. اونا هم مثلا نیاز داشتن به یه بیسیست، منم داشتم یه ذره مثلا تست میکردم بیس و اینا، رفتم با اونا زدم و خوشم اومد. مثلا گیتار هم همیشه دوست داشتم ولی بیس خوشم اومد. بیس خوشت اومد و رفتی توی قصهش دیگه. بله. اون گروه هم بالاخره مثلا ما پانک زدیم ولی پانک که کشید سمت متال، هیوی متال و اینا، و اونا هم هنوز که هنوزه اونا دارن ساز میزنن. باهاشون در ارتباطی؟ بله. ولی من دیگه مثلا خواستم تجربه‌های دیگه هم داشته باشم تو موسیقی، زدم کنار از گروه و از مثلا 13 سالگی تا 26 اینطورا تو اون گروه بودم. دور دنیا رفتیم جشنواره‌های هیوی متال و اینا. اسمشون هم هست پروتست دی هیرو. عارف کی اومدی تهرون؟ فکر کنم حدوداً اولین بار که نوجوان بودم اومدیم با فامیلا که تابستون مثلا 2-3 ماه باشیم فامیلا رو ببینیم و اینا. بعد دیگه خوشت اومد و موندی گفتی من نمیام. اتفاقا خیلی سفر عجیبی بود برام، چون خیلی از نقطه هایی که تو شخصیت خودم من فکر کردم واسه من بودن اومدم ایران دیدم نه بقیه این رفتارا هم دارن. مثلا من هر جا میرفتم سلام علیک میکردم حتی به غریبه ها و اینا. دوستام هم خیلی ها میگفتن خب این عارف دیوونه است هر جا میریم سلام علیک میکنه. بعد اومدم ایران تو نوجوانی دیدم همه دارن به هم سلام علیک میکنن و که بگم خوشم اومد دروغه. یه چیزی مثلا من خودم رو زدم زیر سوال من کیم و این آره خیلی جالب و عمیق بود برام. ولی 5 سال پیش اومدم تهران مستقل بزرگ سن واسه اولین بار و خیلی خوشم اومد. قرار بود یه سری جوابایی به سوالای دل و روحم پیدا کنم ولی آخرش نه هیچ جوابی پیدا نکردم. 300,000 تا سوال بیشتری هم بود. هنوزم درگیر این سوالام که به وجود اومده و نمیدونی باهاشون چی کار کنی. آخرش هم میگن خبری نیست. میگن مثلا تو سفر دریایی ساحل جدیدی رو پیدا نمی کنی تا اون ساحل قدیمیه از چشم بره دیگه. تو نمیتونی ببینی دیگه، باید خودتو گم کنی یه کمی تا دوباره مثلا یه چیزایی پیدا کنی. درسته. مثلا من اینو تو انگلیسی به دوستام تو تورنتو میگفتن وای چه حرف پنیری و مسخره، ولی تو ایران اجازه هست که آدم یکم عرفانی صحبت کنه. ببین من که تنبک شروع کردم زدن، خب یه 2-3 سال همونجا خودم میزدم و عشق میکردم. بعد رفتم پیش یک معلمی 2 سالم اونجا بودم. بعد من ریتمو خیلی دوست داشتم دیگه، یعنی دارم، یعنی برای همین خیلی قفلی نبودم روی یک سازی.
که مثلا بشم مستر یا سولیست مثلا تنبک. و همین تنبک رو اضافه در کردی. آره مثلا اومد اون حاشیه اصلا نزدمش مثلا یه تایمی. دوایر و بندی و سازه گرد که برای خود همین خاورمیانه است، برای ایرانه، برای اعراب، شمال آفریقا، همه جای جهان هست. اونا رو خیلی حال کردم. بعد از اون از درامز هم که خیلی خوشم میومدش. درامز هم بوده دیگه از ابتدا؟ نه تو ذهنت که طبیعتا خب خوشم آره. میومد از این صدا، چون که پاهات هم کار میکنه و دو تا چیز امکانات بیشتر داری دیگه. آره. به غیر از دست تو مثلا اینو میزنی، ولی اگه پاد باشه میتونی بزنی، میتونی یه گروه بهتری درست کنی، باحال‌تره. یعنی من بیشتر حال میکنم. بعد از یه تایمی دوباره تنبک رو برگشت به پکیج، ولی با این فرم که عمودی باشه و آره. در اصل من سولیست هیچ کدوم از این سازا نیستم. این مثلا یه ساز عربیه یا مثلا آفریقای شمالیه، ولی از رنگش استفاده میکنم دیگه. اینا رو کنار هم میذارم، حال میکنم برای خودم. بعد چمدون ایدهش از کجا اومد؟ چمدون من دیده بودم در خارج استفاده میکنم. دیده بودی؟ بله دیده بودم. شکل‌های مختلف با چیزهای مختلف مثلا هستن کسایی که گیر این کار بودن که ستایی درست کنن که پورتابل باشه، خیلی جمع و جور و سریع، چون همه پرکاشنیستا و درامرها گیرن. دقیقاً. یعنی یک بخش قبل از ما البته یکی میشه تاش. ولی مثلا اون داستانه حمل و نقل همیشه هست، ولی قبل از اون مثلا خوشم میومد از صداهای باکس‌های مختلف. این اولین چیزی نیست که اصلا ساختم، اونا راست رونمایی نشد، نشون ندادم. با جعبه ساختم، با چمدونای مختلف درست کردم. بعد باکس چمدون دیده بودم، اینجا پیدا کردن چیز سخت بود که پیدا شه. بعد پیدا شد و درستش پیدا کردی و توشو اصلا اون طراحی خودم بود که اصلا با اسپیکر یه پیکاپی بشه انگار براش و که دست تکنیک سابکیکه. ساختمون داخلشو هم سنباده کاری بله. آره یه پیچ و مهره شد که اسپیکر رو وسط وایسه با فنر. غیر از اون چی؟ یعنی با اون صدای اون اتاقی که اون تو هست، اون آکوستیک اون تو هم کاری کردی؟ آکوستیک مثلا با توی چمدونت خالی بشه، هیچ چیز اضافه ای نباشه، خودشه. یعنی منظورم اینه که چیزی سنباده نزدی نه که به اون صورت ببری مثلا یه لایه برداری. نه اون کار نمی‌کنه. برای همین هر چمدونی صدای خودشو داره. جنس خودشو داره. ولی توش میتونی کارایی بکنی بپوشونی، یا مثلا مثل پتویی که من میذارم. یه سری این کارا رو میتونی کنی، ولی فرمشو نه. میتونی سوراخ هوا بذاری، میتونی هزار تا کار کنی، ولی این هیچ کدوم اینا نداره. یه اسپیکر و خروجی و یه دونه خروجی. آره این آکوستیکشه. حالا خودش هم میشنوین دیگه. آره دیگه میشنوین. به قربونت برم. خب کاوه تو یه خورده برامون تعریف کن. تو کی شروع کردی؟ کی اومدی تهران؟ کی سازو شروع کردی؟ ساز اولت چی بود؟ ببین مثلا من همیشه این سوال ازم میپرسن، نمیدونم چه جوری توضیح بدم، چون یه جورایی سازو شروع نکردم، همینجوری بوده از اول. و اینجوری شد که مثلا بیشتر از طرف خانواده سمت این هنر رفتم دیگه. حمایتت کردم؟ حمایت مثلا نه، این که مثلا آره حمایت که قطعا کردم، ولی اینکه تو محیط این داستان قرار داشتم خیلی تاثیرگذار بود. و بعد از یه مدت هم رفتم مثلا یه سری استادا و اینا توی ساز آکاردون که خیلی تاثیرگذار بود. مثلا منو سمت گارمون نبرد که یه ساز مثلا ناقصیه نسبت به آکاردون، فولک. آکاردون مثلا یه ساز کاملتری به هم معرفی کرد. راه هم درست از اونجا پیش رفت تا الان. آره. و هیچی دیگه، همینجوری 5-6 سال پیش هم اومدم تهران و اصلا همینجوری عشقی، یعنی قرار نبود زندگی کنم اینجا. اومدم دیدم که خیلی جو باحال داره، بچه‌های موزیسین با ذوق، و با بچه‌ها آشنا شدیم دیگه. اصلا یه جوری شد که موندم. در واقع تهران واسط یه مسافرت بود. مسافرت بود دقیقاً. یه مسافرت بود بریم عین بقیه سفرات. آره همونو موندم. گفتی باحال بمونیم. دقیقاً. و تیپیکال خیلی خوشم من اومد از تهران، چون مثلا قبلش شهرهای دیگه مثلا استانبول و
نه یه مدت آنکارا بودم، باکو بودم. درس خوندی تو استانبول؟ تا حدودی رفتم ولی واقعیتش انصراف دادم، یعنی تموم نکردم درسمو. ولی مثلا آشنایی با بچهای موزیسین اونجا داشتم. با اینجا که اومدم آشنا شدم یکم داستان فرق میکرد اینجا، یعنی همه خیلی مشتاق به ساز زدن، با ذوق. خیلی این ذوق و شوقی که تو تهران دیدم و من تو مثلا هیچ جایی ندیده بودم تا الان. بچه‌های خیلی با ذوقی من دیدم اینجا. بعد دیگه مثلا پسر خالم ارگی میزد، من میرفتم خونه اونا، آهنگ تایتانیک روی پیشفرض این ارگ بود. اونو هی با خود این کلاویای ارگ که نشون میداد روش ای کاسیو هم بود، درش می آوردم مثلا تایتانیک رو زده بودم خودم بدون اینکه برم کلاس. بعد دیگه رفتم همین استاد پسر خالم این راه رو به من نشون داد. رفتم کلاس ارگ، گفت اصلا ارگ به درد این نمیخوره و به بابام. گفت خیلی سریع نمیدونم در میاره، گوشش قویه الکی. یعنی خیلی سعی کردن مدت 5-6 سال به من یه نوت یاد بدن استادام. یاد نمیگرفتم. تو ولی خودت بعداً نوت یاد گرفتم، مجبوری. به خود مجبور نبودم یاد نمیگرفتم، چون یه زبان بالاخره باید یاد گرفت. اوایل خب قطعا آذری میزدی دیگه، دنبال موسیقی آذری بودی و میخوام بپرسم که جاز از کجا وارد این مسیر تو شد؟ دقیقاً خیلی جالبه. ببین من مثلا وقتی که مقام‌های آذری رو میزدم به یه درکی از جاز رسیده بودم اونجا، یعنی نمیدونستیم این جازه، ولی توی مقام هر جایی میتونی در هر لحظه بری و بیای، یعنی اصلا دستت بسته نیست، توی چارچوب نیستی. مخصوصا مثلا یه سری مقام‌های فولک قدیمی هستن که یه سری گوشه‌ها دارن که خیلی دستت بازه و مثلا جاز خیلی شباهت داشت به اینا. بعدم فهمیدم که از طرف مثلا یه سری آدم آشنا شدم، واقف مصطفی زاده و خیلی الگوهای بزرگی بودن دیگه اونا. بعد دیدم که همون مقاما رو اومده مثلا با یه ریتم سوینگی نمیدونم یا مثلا با یه هارمونی های عجیب غریبی داره میزنه و مثلا اولین جازی که شنیدم همین جاز آذری بود که واسه کارهای واقف بوده. واقف اکثر. آره واقف. با جاز خارجی مثلا خیلی مدت نیست که آشنا شدم، یعنی شاید همین 5-6 سال از طرف مثلا عارف خیلی این اتفاق افتاد. و نقطه جوشتون شما ستا با هم برای چشمک چی بود؟ یعنی اینو همتون بگین. ببین بیشتر من به این اعتقاد دارم که آدما همدیگر پیدا میکنن و میمونن با هم دیگه اگه پیدا کردن، یعنی اینجوری نیست که مثلا پیدا کنی ول کنی. من احساس میکنم اینجوری شد، این چشمک اینجوری شکل گرفت که ما همدیگر رو از طریقای مختلف پیدا کردیم و مثلا یه فاز همدیگر رو گرفتیم دیگه، اگه به زبان عامیانه بگیم خوش فازیم با هم دیگه. آره مخصوصا تو موزیک و همین تو روابط اجتماعی و اینا فکر کنم اون پروسه همسایگی شما دوتا فکر میکنم اون همسایگی خیلی دوران عجیب و زیبایی بود برای من، که تو کووید بود و خیلی توی روند کاراتون تاثیر گذاشت. یعنی دوران طلایی زندگی من بود به خدا. آره خیلی خوش گذشت. حالا مثلا دوره کووید که همه تو خونه مونده بودیم، من رو کاوه همسایه بودیم، یعنی من یه طبقه بودم، کاوه یه طبقه بالاتر. بعد دیگه خب دیگه به ما گفتن نرین بیرون و اینا، پس نشستیم خونه ساز زدیم و اون موقع مثلا تونستیم خیلی رپرتوار اکسپریمنت کنیم، تست کنیم، ببینیم مثلا چی جواب میده چی نه. تو اون موقع خیلی رپرتوار زیادی جمع کردیم که خوشبختانه همه جالبی بود. ولی من فکر میکنم مثلا آدم تو تاریخ موسیقی، صحنه‌های موسیقی نگاه کنه، کم پیش نمیاد گروه هایی که آشنا شدن با هم توی اون صحنه ها، یعنی موزیسین هایی که با گروه های مختلف مثلا سشن پلیر بودن یا مثلا میرفتن ساز میزدن، ضبط میکردن. از اون طرف خب خیلی همکار آدم پیدا میکنه و چند وقت یه بار آدم میزنه بیرون از اون همکاری و دوست بشین و مثلا دیگه یه گروهی مثلا میسازیم و چشمک احساس میکنم میذاره اینجوری شد که چیز جالبی هنوز که هنوزه اجرا که میذاریم موزیسین تو جمعیت کم نیست، یعنی احساس میکنم یه موجودی هستیم از صحنه‌ای که داریم اومد بیرون. یک دو
باحال شد.